به نام خدا. میخوام یک آموزش خیلی کوچیک در رابطه با نوشتن کدهای HTML داخل ادیتورهای اندرویدی ادیتور اندرویدی رو معرفی کنم و یه آموزش خیلی کوچیکی هم در رابطش داشته باشم. خودم تست کردم، خیلی فوق العاده خوب بود. من اینجا یک شبیه ساز اندروید دارم و میخوام روی اون این کار رو انجام بدم. اسم نرم ایزی HTML هستش و به این شکل که میبینید از طریق HTML ادیتور من یک فایلی آماده کردم که حداقل برسونم اشتباهاتم رو و دیگه مشکلی پیش نیاد. خب ببینید همون تگ ها رو قرار داده میشه به وسیله خود نرم افزار و من یک تگ اجوان و سلام رو داخلش نوشتم. میبینید که سلام این قسمت قرار میگیره. خب سلام که قرار گرفت، فقط یه مشکل کوچیک داره، البته مشکل خاصی هم نیست چون در آینده شما قراره به جای اینکه بیاین و کد هاتون رو داخل لاین بادی و h1 و تگ های دیگه بنویسید، بیایید و اینجا یک استایل باز بکنید و ببندید. داخل این کد های CSS تون رو قرار بدید. چجوری؟ مثلا بادی رو صدا میکنید و یه بلوک باز و بسته. تو این قسمت میایم مینویسیم مثلا بک‌گراندش داش کالرش باشه رد و تو این قسمت میتونید ببینید که بلافاصله رد میشه. میایید مثلا مینویسید که دایرکشنش باید باشه RTL و میایید میبینید که همچین اتفاقی دقیقا میفته. حالا یه چیز واقعا فوق العاده خوبم که داره، من اینجا یه سری کد رو پیستش میکنم و یه بک‌گراند ایمیجی رو من اینجا براش در نظر گرفتم. این رو کات میکنم و بقیهش رو پاک میکنم، دیگه به بقیهش احتیاجی ندارم چون نمیخواستم که به خطا بخورم، گفتم که کپی داشته باشم. میام قسمت و پیستش میکنم. خب میام نتیجه رو میبینید که اومد و اون عکسی که من به صورت یه فایل روی اینترنت بود رو و برای اون تعریف کردم برای من اینجا قرار داد. خب من این بک‌گراند کالر رو پاک میکنم و به سایز تبدیلش میکنم، میگم که کاور باشه تا عکس کامل توی صفحه نمایش داده بشه. خب حالا این فایل رو چجوری میتونید اختیار استاد قرار بدید؟ خیلی ساده است. با کپی پیست خیلی راحت میتونید کپی کنید و توی واتساپ برای استاد ارسال کنید، یا مسیر دیگر رو بهتون بگم، خیلی ساده برمیگردید این فایل رو دانلود میکنید و میره تو این مسیری که اینجا قرار داره. خیلی ساده میاید فایل منیجرتون رو باز میکنید، قسمت اینترنال استوریج و ایزی HTML اکسپورت به صورت یک فایل زیپ در اختیار شما قرار میده. خیلی ساده این فایل زیپ رو میاید توی اینجا picofile.com قبلا داخلش بودم من، انتخاب فایل منیجر
فایل زیپ رو در اختیار استاد قرار میدید. اینجا که شما آپلود میکنید یک URL بهتون میده، این رو کپی میکنید. حالا فکر کنید برای استاد ارسال کرد. استاد این لینک رو در اختیار داره و میاد توی مرورگرش میزنه دریافت لینک، دانلود لینک و استارت دانلود، بازش میکنه. خیلی ساده این فایل HTML رو داخل این قسمت قرار میده و تصویر شما هم اینجا ظاهر میشه به علاوه متنی که نوشتید. از این استفاده کنید اگر به سیستم دسترسی ندارید. فوق العاده خوب هستش و به درد بخور. خسته نباشید. خدا نگهدار.